سلام، من افسانه عقیلی هستم با امضای هنری قصه. من آرت کوچ هستم و مدرک PCC کوچینگم رو از ICF فدراسیون جهانی کوچینگ در امریکا گرفتم. الان هم دوره مستریم رو تموم کردم. به امید خدا چند وقت دیگه مدرک مستری رو میگیرم و به مسیرم دارم ادامه میدم. توی این فیلم میخوام بهت بگم که اصلا آرت کوچینگ چیه، کجا به دردت میخوره و من چی شد که از دنیای هنر اومدم به دنیای کوچینگ و پیوند هنر و کوچینگ رو برقرار کردم. الانم توی جلساتم از ابزار هنر تو جلسات کوچینگ دارم استفاده میکنم. میخوام ازت بپرسم آیا تا حالا یه جلسه کوچینگ رو تجربه کردی؟ توی دنیا الان به این رسیدن که هر کسی باید یه کوچ کنارش باشه. دلیلش رو بهت میگم. در کنار همه اینا میخوام بهت بگم که هنر چطوری میتونه توی زندگی قابل استفاده باشه برات. در کنار همه اینا میخوام همراهت کنم با خودم که هر دفعه یه تکنیک هنری رو هم بهت آموزش بدم. هنر بیاد بشینه توی جون زندگیت. من توی دنیای هنر اول رفتم دانشگاه و لیسانس نقاشی رو گرفتم، بعد فوق لیسانس تصویرسازی رو گرفتم و از اونجایی که عاشق هنر بودم سالها توی استودیویی که داشتم تدریس هنر میکردم، کار هنری من میکردم. هولوش 35 تا 40 تا نمایشگاه گروهی داشتم و انفرادی توی ایران و خارج از ایران که فکر میکنم 6 تا نمایشگاه انفرادی توی ایران داشتم، توی اسپانیا نمایشگاه داشتم، توی انگلیس نمایشگاه گروهی شرکت کردم و دنیای بسیار جذاب هنر رو همینجوری گذروندم و یهو رسیدم به دنیای کوچینگ. تقریبا 1 سال طول کشید که درس کوچینگم رو بخونم و مدرک PCC رو از ICF امریکا بگیرم و بعد از اون هم دوباره همین حدود تقریبا طول کشید تا دوره MCC رو بگذرونم و الان تقریبا من 4 ساله که توی دنیای کوچینگ هم مشغول هستم. یه جایی پیوند بین دنیای هنر و کوچینگ رو برقرار کردن. این هر دوشون خیلی اشتراکات زیادی داشتن و خیلی به من کمک کردن که توی مسیر سفر زندگیم کوله بارم پرتر باشه. توی ادامه بهتون میگم که چه اتفاقاتی میفته که آدم میتونه از هنر و کوچینگ توی زندگیش استفاده کنه. شاید در سال پیش اومده که کوچینگ چیه؟ میخوام بهت بگم کوچینگ چی نیست. کوچینگ مشاوره نیست، روانکاوی نیست، تدریس نیست، آموزش نیست. تصور کن یه جایی از زندگیت هستی که فکر میکنی که از این جایی که هستی خیلی راضی نیستی ولی میخوای یه جای بهتری قرار بگیری. نیاز داری که یه گوش شنوایی باشه که باهاش حرف بزنی و خودت مسیرتو پیدا کنی. اینجا اون اتفاقیه که توی کوچینگ میفته. کوچ در حقیقت یه همراه توه و یه همسفر توه توی مسیر کشف و آگاهی. انگار که تو قراره که خودت رو کشف کنی، پتانسیل های خودت رو کشف کنی و ببینی که کجاها یه جاهای انگار یه توانمندیایی داشتی که اصلا ازشون استفاده نکردی. یادت رفته که تو چقدر آدم توانمندی هستی. اون توانمندی ها رو پیدا کنی و با تکیه به اونها پیش بری. میرسی به یه مسیری که مسیر مخصوص خودتوه. من به عنوان کوچ به تو نمیگم که چه کاری بکن، چه کاری نکن. توی مسیر همراهتم. یه جاهایی مثل آینه عمل میکنم، یه جاهایی مثل چراغ قوه واسه نور میندازم و در حقیقت تو خودت رو پیدا میکنی توی جلسه کوچینگ و اونجا توی جلسه کوچینگ اتفاقی که میفته، آگاهی که برات میاد بالا مخصوص خودته. پس حتما یه قدمی براش برمیداری. حالا میخوام بهت بگم که آرت کوچینگ چیه. ببین، جلسه کوچینگ یه جلسه گفتگو محوره که بیشتر زمان مراجع داره حرف میزنه، اما یه جاهایی پیش میاد که واژه کم میاره، نمیتونه با کلمه بیان احساسش رو بکنه. من کشف کردم به عنوان منی که آرتیست بودم، فهمیدم یه جاهایی ابزار هنر خیلی میتونه کمک کنه. چطوری؟ الان بهت میگم. کاری که توی جلسات کوچینگ میکنم اینه که ابزار هنر رو در اختیار مراجع قرار میدم
و در حین اینکه داره گفتگو میکنه و صحبت میکنه، از چالشش داره میگه، از نیازهاش داره میگه، از باورهاش، ارزشهاش، اون جایی که یه مکث طولانی میاد براش بالا و فکر میکنه که کلمه کم داره، از ابزار هنر کمک میگیره. توی جلسه کوچینگی که ابزار هنر استفاده میشه، اصلا لازم نیست که مراجع آرتیست باشه. من همیشه این دلگرمی رو بهشون میدم که من ابزار رو براتون گذاشتم، اگه لازم بود خط خطی کن، اگه لازم بود از هر ابزاری که دوست داری برای بیان اون لحظه احساساتت استفاده کن. و توی این لحظه اتفاقات عجیبی میفته که آدم‌ها انگار با یک نگاه نوعی دارن خودشون رو میبینن و اونجا یه آگاهی‌های خیلی عمیقی براشون اتفاق میفته. میخوام ازت یه سوال بپرسم. تا حالا توی زندگیت فرصتی برات پیش اومده که خودت رو دوباره خلق کنی؟ توی دنیای هنر یه آرتیست وقتی یه اثر هنری رو داره خلق میکنه، به نوعی میشه گفت که داره یه بعد دیگری از خودش رو خلق میکنه، یه زندگی دوباره داره میده به قسمتی از وجود و اندیشه و ناخودآگاه خودش. توی جلسه کوچینگ هم این واژه خلق کردن یه واژه بسیار پرکاربرد و پرمعناست. خلق ارتباط بین کوچ و مراجع. این فرصت رو به مراجع میده که خودش رو از یه زاویه جدید ببینه و دوباره خودش رو خلق کنه. خیلی وقتها ما خودمون رو گم کردیم، توانمندی های خودمون رو گم کردیم. نمیبینیم که من به عنوان یه آدم توانمندم، ولی یه جاهایی انقدر دچار ملال، دچار روزمرگی شدیم که فکر میکنیم رسیدیم به ته یه کوچه بن‌بست. اما اتفاقی که توی جلسه کوچینگ میفته اینه که تو میتونی توی زاویه جدید خودت رو ببینی. کوچ برای تو یه آینه میشه که انگار تو داری خودت رو میبینی که کجاها میتونی یه تغییری به وجود بیاری که یه من جدید از خودت خلق کنی. و این یه مسیر خیلی جذابه، یه پیوند جذابه بین دنیای هنر و دنیای کوچینگ. اگه بخوام در مورد این خلق و خلاقیت یه ذره کاربردی‌تر و ملموس‌تر برات بگم و اینکه چجوری من خودم به شخصه این خلاقیت رو آوردم توی زندگی و کاربردیش کردم، میتونم اینجوری برات بگم که اصلا خلاقیت تعریفش چیه؟ یعنی نگاهی نو به اون چیزهایی که توی محیطمون موجوده. من مثلا دارم میگم یکی از علاقه‌مندی‌هام اینه که لباسهایی که دارم رو ببینم چجوری میتونم یه شخصیت جدید ازشون بسازم. و در طول این سالها کاری که کردم خب این بوده که لباسایی که داشتم بیام یه کاراکتر جدید بهشون بدم. یکی از سندروم هایی که انسان امروز بهش گرفتار شده و چالش خیلی از آدم ها هست که میارن توی جلسه کوچینگ اینه که دوچار این شدن که من الان باید چی کار کنم اگر بخوام خلاف جریان زندگی که همه دارن باهاش میرن، فکر میکنم که دارم اشتباه میکنم، در حالی که میخوام بهت بگم که اتفاقی که داره برای هممون میفته و خیلی وقتا حواسمون بهش نیست، داریم هممون توی یک کشتی میریم و داریم با هم غرق میشیم. اتفاقیه که صنعت مد داره سرمون میاره، داره بهمون القا میکنه که امسال چه رنگی مده، چه مدلی مده و تو اگر بخوای از این مسیر بیای بیرون فکر میکنی که داری اشتباه میکنی. دقیقاً میخوام بهت بگم اینجاست که تو میتونی مش خودت رو بگیری و ببینی که آیا دوست داری با اون مسیر پیش بری که هر از گاهی تغییر میکنه و تو مجبوری که با اون موج پیش بری، یا میتونی استایل شخصی خودت رو داشته باشی. یه داستانی که هست، من خیلی وقتا توی سفرهایی که میرم مثلا توی این فروشگاه برندهای معروف میچرخم، فاجعه‌ای که داره اتفاق میفته اینه که همه داریم مثل هم میشیم. من توی سفر اخیرم به اسپانیا یه کت رنگی خیلی بامزه داشتم که روش پر گل بود و از یکی از دیزاینرهای خیلی معروف ایرانی گرفته بودمش. خیلی کت بامزه‌ای بود.
باورتون میشه چند نفر جلوی منو گرفتن اونجا و ازم پرسیدن که این کت از کجا گرفتی، چقدر بامزه است، چقدر خاصه. و چند نفر از من پرسیدن شما آرتیستید. این خیلی برای من نکته حائز اهمیتی بود. چرا؟ توی روزگاری که همه دارن میگن این کت فلانه، نمیدونم با رنگ‌های نود الان مده، اون قشنگه، اون سادگی قشنگه، ولی هویت من کجاست؟ میخوام بهت بگم خیلی وقتا آدما چالشی که میارن توی جلسه کوچینگ اینه که نمیدونن چطوری اون خلاقیتشون رو کاربردی کنن بیارن توی زندگی. حالا میخوام بهت بگم من خودم مثلا با لباسام چیکار میکنم. توی دوره کرونا وقتی که همه جا لاکداون بود و هیچ خریدی نمیتونستی داشته باشی و همه حالمون بد بود، تو خونه ها انگار زندانی شده بودیم، من رفتم سراغ کمد لباسم. کاری که کردم لباسام در آوردم و شروع کردم لباسهای جدیدی و شخصیت‌های جدیدی از اون لباس‌هام خلق کردم. این خودش یه نگاه جدیدی بود به اون چی که داشتمش و فکر می‌کردم که خب دیگه از مد افتاده، از دور خارج شده و دیگه نمیتونم ازش استفاده کنم. جالبش اینه که خیلی جاها وقتی که تو اونقدر پرقدرت باشی که بتونی خودت رو با برند شخصی خودت معرفی کنی، با مدل خودت معرفی کنی، آدم ها انگار بیشتر قلقلک میشن که بیان کشفت کنن. من یادم یه سمیناری دعوت شده بودم، یه سمینار کوچینگ بود و خیلی دلم میخواست که حتما اون رو برم و همزمان هم ظهر به بعدش قرار بود که یه برنامه اسکی بود که برم سمت شمشک و نمیتونستم نه این رو حذف کنم نه اون رو، هر دو رو میخواستم باشم. کاری که کردم معمولا اینه که توی سمینارها و همایش‌ها آدم‌ها با استایل خیلی رسمی و اتو کشیده و خیلی مشخصی میرن. من با شلوار اسکی و کوله پشتی و کیسه خواب و اون استایل کوهنوردی با تومام دستم بود و خلاصه رفتم خیلی ترسون و لرزون وارد اون همایش شدم. استادی که اونجا داشتن ازشون فیلم برداری میکردن، هنوز شروع نشده بود و پشت صحنه هاشون رو داشتن میگرفتن، یهو منو دیدن، افسانه سلام. گفتم من خیلی عذرخواهی میکنم، میدونم که لباسم مناسب این همایش نیست، میدونم که با این فرم غیر رسمی اومدم، ولی عذرخواهی میکنم من از اینجا باید یه جای دیگه برم که نمیتونستم هیچ کدومو حذف کنم. و ایشون گفتن بابا از من فیلم برداری نکنیم، بیاین اینو بگیریم. و اینجا یه کلیدی برای من خورد که اگر به کار خودت ایمان داشته باشی توی مسیری و خودت نشونه ها رو میگیری. خلاصه من هم به اون همایش رسیدم، هم به برنامه طبیعت گردیم. میخوام بگم به خودت ایمان داشته باش. من به عنوان یک کوچ همراهتم، میتونم خیلی جاها بهت کمک کنم که به اون قدرت‌های پنهان خودت آگاه بشی و ازشون استفاده کنی. خب این هم خلق یه هویت جدید برای لباسی که میتونست از دور خارج بشه. خوشحالم که تا اینجا همراهم بودی. توی فیلم های بعدی بیشتر برات از قصه های دنیای هنر و کوچینگ خواهم گفت. شاید قصه هایی که از جلسات کوچینگم و با مراجعانم داشتم برات بگم، اونایی که محرمانگیش به هم نمیخوره و میتونم برات بیان کنم و بهت بگم که اصلا کوچینگ کجا به دردت میخوره توی زندگی و من به عنوان یه آرت کوچ کجا میتونم همراهت باشم. اگه سوالی داشتین توی کامنت ها بنویس، حتما جوابتو میدم. و اگه فکر کردی که این فیلم ممکنه به درد کسی بخوره که با دنیای هنر و کوچینگ و اصلا آرت کوچینگ آشنا بشه، حتما این فیلم رو براش بفرست. به امید دیدار توی فیلم های بعدی.